سلام دانشجوی عزیز، یه سری از قطعات پرسدستی که در اینجا مشاهده میکنید به دست اومده یا ما درست کردیم. حالا باید اینا رو مونتاژ کنیم، یعنی بریم توی سالید ورک در قسمت اسمبلی و اسمبلی رو حساس کنیم، که این کار رو من از قبل انجام دادم. یعنی الان ما تو محیط اسمبلی هستیم، فقط کافیست که اینه محیط اسمبلی هستیم، کافیست که از رای بروز ما اون چیزی رو که روی دسکابه بخوایم، اولین چیزی رو که میخوایم ما همین بیس پرس رو انتخاب میکنیم. اوکی، خب اینو یه ذره کوچیکش میکنیم، تیک میزنیم، تایید میشه، دوباره کوچیکش میکنیم، دوباره میریم روی بروز، دید بعدی ما هولدینگ پرس رو در اینجا به این صورت تایید میکنیم. اول میریم روی روتیتینگ، اینو به اصطلاح تایید میکنیم. حالا میریم روی میت، میریم این لوله رو، این صفحه رو با این صفحه کانسنترت میکنیم، یعنی هم مرکز میکنیم. خب این هم مرکز که شد میره تو کاملا. حالا اینو میبریم پایین به این صورت، اینو میچرخونیم با شیفتی که به اصطلاح انجام شده رو میاییم. دانشوی عزیز، برای اینکه اینو به اینجا منطبق کنیم کافیست که اینو به این صورت، یعنی این رو ببینین، ایج رو حساس شده اینجا، وقتی حساس شد با ایج این باید منطبق کنیم، یعنی کوینساید کنیم. حالا اینو به این صورت، این میری در اینجا تایید کی شد، تایید میشه، دوباره میریم روی ایزومتریک، دوباره کمپوننت رو انتخاب میکنیم، میریم قطعه بعدی رو انتخاب میکنیم. قطعه بعدی سلوت پرس تایید میکنیم، میاد اینجا به این صورت، میام این رو میت میکنیم، یعنی هم مرکز میکنیم اینو، یعنی این صفحه رو یا این قطر رو، این استوانه رو هم کانسنتریت میکنیم. هم این حالا دقیقا تایید شده در اینجا. خب دوباره میاییم برای اینکه اینو انطباق بدیم به این، میاییم اینجا این ایج رو انتخاب میکنیم، با این ایج انطباق میدیم بهش، تایید کی شد. باز ممکنه در بعضی موقع دانشجو عزیز این صفحه با این صفحه موازی نباشه. خب پس بنابراین این صفحه رو انتخاب میکنیم، موازی میدیم، میخوایم با این صفحه موازی باشه. ببینید خودش رو تکون داد، موازی شد. حالا دوباره تایید که شد، میریم دوباره کمپوننت بروز رو انتخاب میکنیم، میریم چرخ دنده یا اسپارگیر رو انتخاب میکنیم. اسپارگیری که انتخاب کردیم به این صورت تایید میشه، حالا میتش میکنیم، یعنی اینو با این استوانه رو هم مرکز میکنیم، کانسنتریت میکنیم. این حالا درست شد. حالا برای اینکه این رو درست بشه ما اینو میکشیم بیرون، برای اینکه باید اون صفحه رو به اونجا بچسبونیم. برای این کار
میاییم با انگشت اینو میچرخونیم، این صفحه رو انتخاب میکنیم. یعنی میریم رو میت، این صفحه رو انتخاب میکنیم، دوباره باز با کیبورد با انگشتان دست بالا پایین چپ راست رو انجام میدیم. خب میاییم این صفحه رو، این صفحه رو چی میکنیم؟ کوینساید میکنیم، یعنی میچسبونیم. خب این صفحه حالا چسبید بهش. خب تمام شد، تایید میشه، میریم روی ایزومتریک. حالا شد روی ایزومتریک رفتیم، میاییم دوباره اینسرت کامپوننت رو شروع میکنیم. اینسرت کامپوننت میاد به این صورت، گیر لیور، یعنی این لیور یه اهرامی که مال چرخ دنده است رو انتخاب میکنیم. حالا که انتخاب کردیم میریم رو میت، دوباره این آسمان رو به این صورت اینجا و اینجا رو به اصطلاح کانسنتریت میکنیم. کانسنتریت که کردیم یعنی هم مرکز کردیم، این هم مرکز شد، تایید میشه. دوباره ما باید دوباره اینو، این سفر رو در اونجا بچسبونیم. خب تایید میشه، میریم روی ایزومتریک، دوباره اینو میکشیم بیرون، دوباره میت میکنیم این سفر رو، این سفر رو به این صورت فیس رو انتخاب کردیم، احتمال در اون نباشه، این صفحه انتخاب شد. دوباره با کیبورد بالا پایینش میکنیم و صفحه‌ای که انتخاب میکنیم به این میچسبونیم. یعنی دقیقا این اینجا چسبید، تایید میشه، اینم تایید میشه، میریم روی ایزومتریک. خب حالا دوباره میریم رو کمپوننت، بروز رو انتخاب میکنیم. بروز رو که انتخاب کردیم، میایم این مهره رو انتخاب میکنیم، مهره مال چرخ دنده، نگهدارنده چرخ دنده. خب روتیتش میکنیم، چون اون ور سطحش میخوام این ور باشه. خب تایید که شد، حالا میتش میکنیم، میایم کانسنتریت میکنیم این سطح رو با این سطح. خب کاملا کانسنتریت شد. حالا ما رد میاریم تو، بعد میچرخونیم، دوباره میتش میکنیم، کلیرش میکنیم اینو، یعنی این ایج رو با این ایج یکیش میکنیم. حالا تایید شد به این صورت، میریم روی ایزومتریک، یه ذره اینو میچرخونیم، که این به این صورت به این شکل بیاد. حالا به این صورت این آماده است. حالا میریم رو لینیر، روی اینسرت کامپوننت، میاییم این رو انتخاب میکنیم، یعنی رکس با رکتانگولر، این چنگکی رو به اصطلاح انجام میدیم. خب این میخواییم بالا باشه، وقتی میخواییم بالا باشه باید اینو بچرخونیم، روتیت کنیم، روتیت باید بکنیم اینو. خب روتیت کردیم، تایید میشه، دوباره میریم روی میت، این سفر رو با این سفر موازی میکنیم، کوینساید نیست، دوباره میریم عقب. حتما باید دانشوی عزیز اونو انتخاب کنن، یعنی این سفر رو
میخوای موازی بشه با این صفحه. حتماً صفحه حالا این موازی شد، تایید میشه. دوباره اینو این صفحه رو با این صفحه باید تماس حاصل بشه. خب تایید که شد، دوباره میریم روی این صفحه رو حساس میکنیم. دوباره درست شد، حساس شد، تایید شدیم، تاییدش میکنیم. دوباره میریم روی ایزومتریک. دوباره این به اصطلاح این میچرخونیم که تماس حاصل شد. این رو به این شکل میریم رو میت. این رو انتخاب میکنیم، انتخاب کردیم، میایم اینجا به این صورت خواب. حالا ما تاییدش میکنیم، این رو انتخاب شده. حالا باید این صفحه رو به این صفحه بچسبونیم. دوباره این صفحه رو تایید میکنیم، دوباره میریم اینور، این صفحه انتخاب شد، کاملا تایید میشه، بازم تایید میشه، ایزومتریک. خب اینو میچرخونیم بالا، یه ذره بالاتر با دست میبریم بالا. خب این تایید که شد، میریم صفحه دیگر رو بهش منطبق میکنیم. صفحه نگه دارنده insert، میایم اینجا به این صورت، این پلیت و این holding پلیت رو انتخاب میکنیم. این holding پلیت رو که به این صورت انتخاب کردیم، میچرخونیم به این صورت که سراغش به این صورت، تایید. حالا این خط و این خط رو منطبقش میدیم، یعنی میاییم کوینسایدش میکنیم. اول دستورشو میدیم، این تایید. حالا ما میاییم دوباره این و این کوینساید. باید ببینیم این کجا انطباق پیدا کرده، انطباق پیدا نکرده. خب میریم اینو به اصطلاح خارجش میکنیم، دلیتش میکنیم که کار رو درست انجام بدیم. خب دوباره میایم insert، دوباره همون انتخاب میکنیم، انتخاب کردیم، میریم این holding plate رو حساس میکنیم. خب حالا اینو میچرخونیم، خب خارج میشیم، میایم دوباره مید، این صفحه رو با این صفحه موازی میکنیم. این صفحه موازی میشه. حالا که موازی شد، تایید شد، دوباره این خط رو با این خط بازم موازی میکنیم. دوره تایید، میت، دوباره میریم، حالا این خط اینجا با این موازی میکنیم، چون هدف اینه که اینو بچرخونیم. این حالا خوب کاملا تایید شده، موازی هست. حالا صفحه این رو با این رو با این خط انطباق میدیم. حالا دوباره این انطباق اول انتخاب میکنیم که اشتباه نکنیم، این رو با این انطباق میدیم. حالا که انطباق دادیم، تایید شد،
حالا اینو میچرخونیم به سمت بالا کاملا. خب حالا بازم برای اینکه درست بشه این رو ما دوباره میت میکنیم، دوباره این خط رو با این خط رو کوینساید میکنیم. این کاملا کوینساید شد، یعنی حالا دیگه این آماده است. میم روی ایزومتریک، کاملا دانشجوی عزیز میبینین کاملا این انطباق کامل پیدا کرد. حالا ما میاییم دوباره اینسرت بروز که انتخاب کردیم، میاییم انتخاب میکنیم اینو، یعنی اینو تایید میشه. خب حالا ما باید اینو به اینجا انطباق بدیم. اول یه ذره میچرخونیم اینو. حالا که چرخوندیم تایید که شد، این رو یعنی این زبانه رو، البته این دایره رو یعنی این مهره رو به اصطلاح با اون هم مرکز میکنیم. میت میکنیم اینو، میم اول این استوانه، این نجات، این حالا کاملا هم مرکز شد. دوباره میاییم دوباره این سفر رو، این ایج با این ایج اینجا تطبیق میدیم، یعنی کوینساید میکنیم، کوینساید رو میزنیم اینجا. خب این به این صورت، کاملا تایید شد. میریم روی ایزومتری، میبینین این کاملا چسبیده بهش قشنگ به خاطر اون آبش. دوباره میریم رو کمپوننت بروز که کردیم، چی رو اوپنش میکنیم؟ این سپورتین پلیت که تایید کردیم میاد به این صورت. خب دوباره میایم این سفر رو با این سفر موازی رسم میکنیم. خب موازی این به اصطلاح نیست، ما باید اول، دانشجو عزیز یادتون باشه، وقتی میت میخوایم بکنیم اول باید مشخص کنیم. خب این صفحه با این صفحه میخوام موازی باشه. موازی که شد تاییده. حالا که موازی شد، میایم این دوتا صفحه رو، این دایره رو با این دایره رو هم مرکزش میکنیم، یعنی این هم کانسنتریت میکنیم با این یکی. حالا که یکی شد میتونیم عملا این خط رو با این خط یا این صفحه رو با این صفحه انطباق بدیم. تایید که شد میام این صفحه رو دوباره با اون صفحه دیگه میچرخونیم، اینو انطباق میدیم، کوینسایت رو انتخاب میکنیم. این کاملا منطبق شد، تایید میشه. میایم روی ایزومتری، کاملا این به این صورت انتخاب شد. حالا ما میریم روی مهرهایی که از قبل دزاین شده، یعنی دزاین لایبرری میریم روی دزاین لایبرری تول باکس که گرفتیم، اد این میریم. قبلا هم نشون داده بودم دانشجوی عزیز، وقتی که این هست میریم دین رو انتخاب میکنیم، بولت سکرو هگزان سکات هید سکرو رو انتخاب میکنیم. این رو هگزان سکات، یعنی اینو به اصطلاح انتخاب میکنیم، یعنی این رو انتخاب میکنیم.
خب این به اصطلاح 4 خب thread size این میلیمتر لینکس رو یه ذره کوچیکش میکنیم 6 میلیمترش میکنیم M4 البته این مال ما M5 بوده انتخاب میکنیم M5 رو تایید که شد EX و M5 8 رو تایید میکنیم حالا که تایید شد دوباره دوتا سه تا اینم 4 تا خب میایم یک کمپوننت رو موو کمپوننت رو اینو تغییر میدیم باید بچرخونیم روتیت اینا رو همه رو میچرخونیم اینم میچرخونیم حالا که چرخوندیم تایید میریم رو میت میت که رفتیم این رو با این یکی انطباق میدیم کنسکتریت میکنیم تایید دوباره این صفحه رو با اون صفحه دیگه کاملا انطباق میدیم یعنی کوینساید میکنیم تایید شد دوره میریم رو ایزومتریک ایزومتریکی رفتیم دوباره این رو میت میکنیم باز کانسنتریک این به این صورت رو به اصطلاح انتخاب میکنیم میتو میاییم به این صورت کانسنتریت میکنیم اینو این صفحه رو انتخاب میکنیم و این صفحه رو انتخاب میکنیم تایید که شد دوره این صفحه رو به اضافه این سفرم میچسبه بهش تایید میشه اینم تایید میشه میریم روی دوباره میایم میت خب این و کانسنتریت میکنیم اینو این ظاهرن رفته توی این شرایط اینو به اصطلاح خارجش میکنیم میاییم این موو میکنیم اینو به این صورت این یکی هم موو میکنیم به این شکل اینجا حالا این رو سلکت میکنیم میریم این رو میت میکنیم یعنی این راخ رو با این کانسنتریت میکنیم خب این که کاملا هم مرکز شده دوباره اینو ما به اصطلاح با انگشت دست اینو این صورت اینو به این شکل میچسبونیم دوباره اینو میچرخونیم حتما باید اینو روتیتش کنیم دانشجوی عزیز چون این مرکز رو برای سالید ورک فرقی نمی کنه ممکنه از سر هم مرکز کنیم ما میخواییم از این ور هم مرکز باشه تایید که شد یه ذره اینو حرکتش میدیم میاریم به این سمت تایید که شد میریم رو میت
میل که رفتیم دوباره اینو هم کانسنتریت میکنیم، دوباره میام اینجا. خب این هند کانسنتریت شد تا اونجا کافیه، اینو به اصطلاح سفر رو میکنیم، اون یکی هم رو صفحه اینو تایید میشه. خب حالا دوباره باز میریم رو همین، اینجا هکزاگون ناک 7991 رو انتخاب میکنیم. اینجا M4 بوده بله، ولی اینجا سایز 6 8، اینو یه ذره همون 8 کافیه، تایید میکنیم اینو. دوباره یکی دیگر هم انتخاب میکنیم، دیگه کافیه. ما میایم رو روتیت کامپوننت، اینو به این صورت، اینم به این صورت. دوباره روتیت کامپوننت رو میریم به این صورت. خب حالا میریم رو میت، دوباره باز این رخ به این صورت میاییم کانسنتریت میکنیم با این. خب حالا که تایید شد دوباره این سفر رو با کاملا تایید میشه، اینو چسبیده بهش. دوباره باز تایید که کردیم میریم رو میت، میت بعدی کانسنتریت، این خب اینجا این تایید شده، کاملا در راستای اونه، مطمئن باشید دانشجو عزیز. خب دوباره میریم رو میت، این سفر رو قراره با اون خب تایید که شد کاملا اینا هم قشنگ انجام شده، میبینین حسابی انجام شد. دوباره باز میریم روی اینو انتخاب میکنیم، میایم روی M6 رو انتخاب میکنیم. دوباره فاصله اش هست 8 8 تا 10 هست، 10 رو انتخاب میکنیم، 10 کافیه، این همون 10 اینچ کافیه، تایید که کردیم. دوباره خب میاییم هم مرکزش میکنیم اینو، یه ذره اینو میچرخونیم. تایید که شد دوباره میت، میت که کردیم به اصطلاح اینو با این کانسنتریت میکنیم، تایید. خب برای اینکه این یه مقدار بهتر بشه اینو میکشیم بالا، دوباره این سفر رو تایید میکنیم و اینو میاریم که باهاش کانسایت بشه. این کلیرش میکنیم، میریم دوباره روی ایزومتریک ببینیم چه خبره. خب
اینو این سکتر این مطمئنن این سکتریت شده. این اینسکتری شده، فقط کافیست که دوباره ما چکش کنیم ببینیم کانسکتری شده یا نه. خب این و این، خب ظاهرن یه ذره اشکال پیدا کرده، ما میایم اینو به این شکل موو میدیم. خب این تایید شد در اینجا کاملا. میتونیم با دست، دستی یا با فرمان این رو درست کنیم. دانشجو عزیز دوباره میریم روی این، دوباره این رو انتخاب میکنیم، این خودش فرمان میاد، M4 رو انتخاب میکنیم، M4 که انتخاب شد تایید میکنیم این رو، ما دیگه کارش نداریم، میریم رو میت. البته باز باید بچرخونیم اینو یادمون نره، روتیت میکنیم. خب دوباره میت. خب حالا میت رو میم کانسنتریت میکنیم با این سراغ و این. البته باز دیدیم که رفته تو، کار نمیشه کرد، ما باید اینو یه ذره حرکت بدیم به سمت بالا که تایید شد. دوباره میریم رو میت، دوباره کانسنتریت این و این. خب اینه به اصطلاح باز زیاد رفت تو، ما فاصله رو دوباره باید زیادش کنیم که این به این صورت که اون طبق دستوری که داره، چون ما داریم دستی انجام میدیم، میره اون جایی که تو قایم میشه. پس بنابراین میت میکنیم، دوباره کانسنتریت خب این با این. خب ببینید کاملا کانسنتریت شده، یه ذره میکشیم اینو به سمت بالا. خب حالا که بالا شد میاییم این صفحه رو میت میکنیم، میاییم این صفحه رو با اون صفحه دیگه انتباق میدیم، یعنی میاییم این صفحه رو به این شکلت انتخاب میدیم. تایید که شد بازم تایید. خب میریم روی ایزومتریک، میبینی این درست شد. خب حالا میریم باز بروزی که انتخاب کردیم روتیتینگ لیور رو انتخاب میکنیم، دوباره میاییم روی روتیت این به این شکل. خب تایید که شد میت میریم، دوباره اینو صفحه رو با این صفحه کانسنتریت میکنیم. حالا ما میتونیم اینا رو کاملا میت کنیم. خب میت که کردیم میاد این صفحه به این شکل با
این صفحه این ور رو با این صفحه رو کاملا کوینساید میکنیم. خب اینو ما میتونیم عملا با دست کاملا سادش کنیم، یعنی بره تو. خب حالا ما دوباره میایم برای راحتی کار میشه این کار رو کرد، دوباره میریم insert بروز میکنیم، بروزش بروز lever handle یعنی دسته، اوپن میکنیم اینو. خب روتیت دوره میاییم میت میکنیم، میت که کردیم این به اضافه اون سراغش رو کنسنتریت میکنیم. این تایید خب اینو میتونیم یه ذره به اصطلاح پایین ببریم، یکم بیاریم پایین تر. این تایید شد، دوباره میریم بروز گرفتیم، میاییم به این صورت این مهره رو بیت هندل رو انتخاب میکنیم. خب دوباره میریم رو میت که کردیم، میریم این استوانه سوراخ اینو با این هم مرکز میکنیم. هم مرکز که کردیم، میام اینو یه ذره بیاریم پایین، تایید که کردیم یکم میاد پایین تر، برای اینکه این کاملا به اصطلاح بچسبه بهش اینو ازش میکنیم، کلیرش میکنیم، میگیم این صفحه رو با اون صفحه کوینساید میکنیم. این کوینساید کاملا تاییده. حالا این کاملا مشخصه. ما دانشجو عزیز برای اینکه اینو ما به اصطلاح میایم اینو به این صورت همجوری که میبینی، ببین چارخونه این، اول من برم روی ایزومتریک، ببینید یکی از اینا این رنگ رو انتخاب میکنیم. ببینید این مکم مستطله نشون میده که ما میتونیم رنگ رو انتخاب کنیم. خب میبینید که عملا رنگ اومد، ما میتونیم عملا اینو به این صورت یا به این شکل رو انتخاب کنیم. یه ذره بهتر، کاملا تایید شد و میتونیم بریم عملا رندر تولز. عملا این رندر تولز هم که زدیم انجام شد. البته میخوایم برای این که بهتر نشون بدیم دانشجوی عزیز، به شما این رو قشنگتر نشون میدم. یعنی اول که قبلا ایوالویت بوده، میریم تو رندر تولز، اینجا ببینیم فاینال رندینگ. این فاینال رندینگ میاد، شما باید صبر کنید تا این رندر کنه. رندر همونجوری که قبلا توضیح دادیم یه انگار سوماتیست که به جان اون افتاده و آرام آرام این رو براقش میکنه، خوشگلتر و تمیزتر میکنه و ما میده.
ببینید این به این صورت آماده آماده هست ولی هنوز تموم نشده، چون اینجا load images این حساس میشه. این درست شد. خب حالا این 50% این میتونیم 100% کنیم اینو که حالا 100% شد. خب به این صورت حالا ما همون 50% رو میگیریم که قشنگ تر شده بشه و حالا سیو ایمیجش میکنیم. سیو ایمیجش میکنیم می نویسیم پرس، مانوال پرس.